سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این باسلوقه هندوانه یلدایی رو ببینیم. این باسلوقا بافتی فوق‌العاده نرم و لطیف دارن و برای درست کردنشون هم نیازی به رنگ خوراکی نداریم. مواد لازم: نشاسته گندم یا گل پیمانه یا 150 گرم، شکر 1 پیمانه، آب سرد 3 پیمانه، روغن 10 قاشق غذاخوری، گلاب 4 قاشق غذاخوری، پودر نارگیل حدود نصف پیمانه و پودر ژله قرمز و سبز که میتونید هر طعمی که دوست داشتین استفاده کنید. فقط رنگشون سبز و قرمز باشه کافیه. خب از این مواد ما نصفشو برای باسلوق قرمز قرار استفاده کنیم و نصفشو برای باسلوق سبز که درست کردنش هم خیلی راحته. برای شروع بریم سراغ درست کردن باسلوق قرمز رنگ. نصف پیمانه نشاسته رو میزم داخل یه ظرف. بهش 1.5 پیمانه آب سرد اضافه میکنم. حتما از آب سرد برای این کار استفاده کنین تا نشاسته گوله گوله نمونه داخل آب و خوب حل شه. خب الان نشاسته کاملا حل شده. حالا از یه صافی ردش میکنم و میریزمش داخل یه قابلمه. بهش نصف پیمانه شکر اضافه میکنم و نصف شکرم نگه میدارم برای باسلوق رنگ سبز. اگه دوست داشتین شیرین تر باشه باسلوقتون میتونین از شکر بیشتری هم استفاده کنین. کمی هم میزنم و حالا یه بسته پودر ژله قرمز رنگ بهش اضافه میکنم و دوباره کمی هم میزنم. من از ژله انار استفاده کردم. شما میتونید از ژله توت فرنگی، آلبالو یا هر طعمی که دوست داشتین استفاده کنید. فقط کافیه که رنگش قرمز باشه. خب حالا اینو میذارم رو شعله متوسط رو به کم و مدام هم میذارم تا به غلظت برسه. باید مدام هم بزنیم و از حرارت بالا استفاده نکنیم چون نشاسته از ته ظرف شروع میکنه به بسته شدن و باید مدام هم بزنیم تا یه دستشو حالت گوله گوله نداشته باشه. اگه حرارت زیاد باشه خامی نشاسته گرفته نمیشه و سریع سفت میشه مواد و خودشو میگیره و بعد آماده شدن شما میتونید بوی خامی نشاسته رو احساس کنید. رنگش هم بعد غلیظ شدن پررنگ تر میشه و نیازی به اضافه کردن رنگ خوراکی نداره. پس حدود 1 ربع مدام با حرارت متوسط رو به کم هم بزنید تا زمانی که غلیظ شه. خب بعد حدوداً 15 دقیقه غلظتش به این حد رسید. حالا بهش 2 قاشق غذاخوری گلاب اضافه میکنم و دوباره مدام هم میزنم تا گلاب کاملا مخلوط شه و موادم غلیظتر شه. گلابو بهتره که تو همین مرحله اضافه کنی و از مرحله اول بهش اضافه نکنی تا عطرش بیشتر حفظ شه. خب بعد حدوداً 4 دقیقه غلظت موادم به این حد رسیده. من هم میزنم که شما خوب ببینید غلظتش در چه حدیه. ببینید وقتی هم میزنم رد قاشق که چند ثانیه میمونه روش. حالا توی این مرحله بهش حدود 5 قاشق روغن اضافه میکنم و دوباره به هم زدن ادامه میدم تا کاملا مخلوط شه و یه دست شه و کمی غلیظتر شه به حدی برسه که رد قاشق روی موادم بمونه یکم. برای اینکه روغن خوب با مواد مخلوط شه با سرعت بیشتری میتونید هم بزنین تا کاملا یه دست شه موادتون. بعد اضافه کردن روغن من 8 دقیقه دیگه هم میزنم تا به این غلظت برسه و بعد از رو حرارت برمیدارمش. ببینیم وقتی با قاشق مواد رو میریزم سریع صاف و یه دست نمیشه سطحش. باسلوق رنگ قرمز چون کمی تیره تره شاید متوجه غلظتش نشین که دقیقاً در چه حدیه. من با رنگ سبزم همین مرحله رو انجام میدم که غلظتش رو ببینین در چه حدیه. چون باسلوق رنگ سبز روشن‌تر و غلظتش بهتر مشخص میشه.
حالا اجازه میدم که مواد از داغی بیفته و توی این فاصله قالب آماده میکنم. من برای درست کردن باسلوقای هندوانه‌ای میخوام از این قالب‌های ناودونی استفاده کنم که تو تمام لوازم قنادی فروشی ها موجوده. شما هم میتونید از هر ظرف یا قالبی که دوست داشتین استفاده کنید. اول کمی داخل قالبم آب اسپری میکنم و از سلفون یا کیسه فریزر استفاده میکنم تا باسلوق بعد آماده شدن راحت تر از قالب جدا شه. خب موادم الان به حدی رسیده که از داغی افتاده اما هنوز گرمه. میریزمش داخل قالب. شما میتونین بزن کمی بیشتر رو حرارت بمونه تا غلیظ‌تر از این شه موادتون. اما خیلی بیش از حدم نباید بزنین رو حرارت چون بعد سرد شدن حالت لاستیکی میگیره باسلوقتون. من چون دوست دارم نرم و لطیف شه به نظرم در همین حد خوبه غلظتش. برای اینکه سطحش صاف شه یه چند بار آروم میکوبم به سطح میز تا سطحش صاف و یه دست شه. حالا میذارم که کمی خودش رو بگیره و به دمای محیط برسه و بعد حدوداً 45 دقیقه رنگ سبزم به همین روش با پودر ژله سبز رنگ آماده میکنم. رنگش الان روشنه اما اگه حرارت ببینه و غلیظ‌تر شه پررنگ‌تر میشه و اصلا نیازی به رنگ خوراکی نداره. خب ببینیم به این غلظت که رسید 2 قاشق گلاب رو اضافه میکنم و بعد اینکه گلاب به خوردش رفت و کمی غلیظ‌تر شد 5 قاشق روغن رو اضافه میکنم و هم میذارم تا یه دست شه. بعد اینکه به این غلظت رسید از رو حرارت برمیدارم. میبینین غلظتش در چه حدیه؟ با رنگ قرمز خوب مشخص نمیشد غلظتش، اما چون این رنگش یکم روشن‌تره خیلی بهتر مشخص میشه. میبینین وقتی هم میزنم رد قاشق میمونه. اگه دوست داشتین میتونین یه مقدار غلیظ‌تر از اینم بردارین. سطح رنگ قرمز یه حالت چسبندگی داره و تقریبا به دمای محیط رسیده. حالا رنگ سبز که از داغی افتاده اما هنوز گرمه روی رنگ قرمز میریزم. دیگه زیاد تکون نمیدمش و با پشت قاشق سطحش رو صاف میکنم. حالا میذارم حدود 5 ساعت داخل یخچال بمونه تا خودش رو بگیره. بعد حدوداً 4-5 ساعت باسلوق خوشمزه ما آماده است. به راحتی از قالب خارجش میکنم. و به اندازه های دلخواهم برش میزنم. میبینید چه بافت نرم و لطیفی داره؟ حالا میتونین با سوغای زیبای هندوانه‌ای یا داخل پودر نارگیل بغلتونید. یه باسلاق ژله نرم و زیبا برای شب یلدای شما عزیزان. اگه دوست دارین رنگ باسلاقتون بیشتر مشخص باشه میتونین از پودر نارگیل کمتری استفاده کنید. و اینم از بافت نرم و لطیف باسلاق یلدایی ما. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این آموزش رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.